محمد حمیری میگه من به امام زمان نامه نوشتم آقا چجوری به شما سلام کنیم؟ فرمود قولوا کما قال الله، همونجوری که خدا به ما سلام کرده. خدا چجوری گفته؟ سلام علی آل، سلام علی آل یاسین. خود حضرت هم توصیه کرده که اگر خواستید ما رو زیارت بکنید و به ما سلامی بدید، با این زیارت ما رو زیارت بکنید. السلام علیک یا داعی الله و ربانی یا مکرر من دیدم افراد عروس دامادا میان خدمت آیت الله عظما وحید خراسانی برای عقد ازدواجشون، یا نه همینجوری میان میگن آقا یه نصیحت موعظه برای سعادت دنیا و آخرت، به همه یه جمله رو فقط میگن، فرمان روزتون رو با یاسین و آل یاسین شروع کنید، یه زیارت آل یاسین هدیه کنید به امام زمان برای سعادت دنیا و آخرت، یه زیارت آل یاسین هدیه کنید به امام زمان. صبح از خونت بخوای بیای بیرون زیارت شریف آل یاسین رو بخوان و همیشه سلام بده، سلام بکن، بدون که آقا از یاد ما غافل نیست و هر روز به اون حضرت استغاثه کن که خودتو، ایمان ایمان اینو بسپر به آقا که از شر شیطان و شیطانهای جلی و انسی نگهت بده. صبحتون، شبتون، خوابتون، بیداریتون به یاد او باشه. مهمترین پله‌ای که کسی میخواد به امام زمان نزدیک بشه همین. مهمترین گام همینی که غفلت رو از خودش کم بکنه و بیشتر به یاد حضرت باشه و اون وقت تردید نداشته باشی. اون شیعه‌ای که این چنین هست مگه میشه امام او رو دعا نکنه؟ مگه میشه امام زمان دستش رو رها بکنه؟ امکان نداره. کمکش میده.